چقدر لجبازی پسر، برو کنار. سلام علیکم. سلام احمد. برای اولین بار تو این همه سال از اومدن من با خبر اینقدر نشدم. مشغول احترام گذاشتم به خودم آقا بودم که انجامش حواسم. میدم. باشه. تو کارتو بکن. احمد لیوانو بده به من، خودم خودم برات انجامش میدم. میریزم. بسه. این چطوری باز میشه؟ بیا بازش کن. براش صبونه درست کن دیگه. بسه. ممنون. یه لحظه به من گوش کن. الان برات فرنچ توست درست میکنم. تعجب میکنم. اشتباه از شما بود ولی دعوارم خودتون شروع کردین. ببخشید آقا. آخه اون جعبه ابزار هندسی ما ازم گرفت. بلال داری اشتباه میکنی. خودم دیدم. تو از اون گرفتی. نگو غیر از این بوده که واقعا ناراحت میشم. آره آقا، ازش گرفتم چون ازش خوشم اومده بود. پسرم، به زور گرفتن اسمش گرفتن نیست. میشه دزدی. خیلی کار زشتیه. حالا اگه مدیر زنگ بزنه و به بابات بگه خوشش میاد؟ ببخشید آقا، دیگه تکرار نمیکنم. اگه به بابام بگین کلی دعوا میکنه و مامان بزرگم ناراحت میشه. مامانم هم اصلا دیگه با هم حرف نمیزنه. خیلی خوب باشه. ولی مگه این چیزا رو قبل از شیطونی کردن نمیدونستی پسرم؟ ببخشید آقا. بلال این آخرین باره میگم. اگه دوباره این کارا رو بکنی خود مدیر مستقیم به بابات زنگ میزنه. متوجه شدی چی گفتم؟ ارفاقی هم نداریم. بله. خوبه، برو سر کلاست. شما با من کاری ندارین؟ خیر، تشریف ببرید. ممنون. دیروزم بهت گفتم دیگه نمیخوام ریختتو ببینم. ولی من اینو برات آوردم. خب حالا بگو، همینقدر کافی بود یا باید بیشتر تحقیر بشی تا حالت جا بیاد؟ دستاتم که جون نداره. این ظرف مورد علاقه معصومه خانوم بود. شاید مورد علاقه اون بود ولی من ازش خوشم نمی اومد، واسه همین شکستمش. اگه خانوم بپرسن چه جوابی داری بدی؟ سمیه خانوم از دستم افتاد، شکست دیگه. عمدن که نمیخواستم این کارو بکنم. فقط آدم درد سرسازی مثل تویی که اینجور کارا رو میکنه. خب منتظر چی؟ جمعش کن دیگه. دختر خودشو کلن زده به نفهمی. تندتر زود باش دیگه. دارم آروم برمیدارم که دستمو نبرم. همش خرابکاری میکنی، بعدم قیافه معصوم به خودت میگیری. خودتون بودین که گفتین همه کارا باید دقیق و سر وقت انجام بشه. حالا اگه حالش بده
اونم از شدت علاقه است. ناراحت نباش عزیزم. یه کاری کن. مثلا غذایی که دوست داره براش درست کن. یا اینکه اصلا براش یه هدیه بخر. یکی از سنت‌های پیامبره. به هم هدیه بدین. با هدیه دادن عشق و صمیمیت بینتون زیاد میشه. معصومه جون، محبت شما رو به هم نزدیک میکنه. مامان، من امشب شیر برنج با شکر قهوه‌ای درست میکنم. غذای مورد علاقه احمده. معصومه، همیشه یادت باشه بعد از من کل بار این خونه به دوش توه. اگه با هر چیز کوچیکی دلخورشی، چطوری میخوای تصمیمای بزرگ زندگی تو بگیری؟ اونجوری خیلی واسط سخت میشه عزیزم. راست میگی مامان. سعی میکنم از این به بعد همه چیز رو خوب مدیریت کنم. یه چیز دیگه هم میخواستم بهت بگم. هیچ وقت لازم نیست برای دیدنم اجازه بگیری دخترم. خوشحال میشم با هم بیشتر حرف بزنیم. حرف زدن با تو باعث میشه یاد جوونیم بیفتم. چشم، از این به بعد حواسم هست. جولی جولی همه سلام سمیه خانوم. بهشون دست نزنی یا؟ سمیه خانوم، اینا همه لباسن، کجا میبریشون؟ خانم آوردن واسه اهالی روستا. راننده میبره میده بهشون. برای تو هم نیستن. یه لحظه وایستا بذار ببینم تو این لباسا چیه. بهت میگم دست نزن، اینا واسه اهالی روستاست. دست نزن. خب منم که از روستا اومدم سمیه خانم، ببینین چقدر قشنگه. این مال من باشه دیگه. اینا همه لباسن. اگه یکی دوتاش کم بشه که اتفاقی نمیفته بذار بردارم دیگه. میخوای منو بدبخت کنی تو؟ اگه بفهمن چی ها؟ خب میگم از روستا برام آوردن دیگه. حسینا، برای 2 تا لباس میخوای دروغ بگی؟ وای سمیه خانم، این که دروغ مصلحتیه، کسی ضرر نمیکنه که. آها، دروغ حسینا. مصلحتی و غیر مصلحتی هم نداره. خب همون دیگه، هیچ فرقی نمیکنه. من فقط یه چیز یاد گرفتم، هر جا پول به چرخه همونو باید بچرخونی. راستی حسینا، راجع به تو اشتباه فکر میکردم. از چیزی که فکر میکردم خطرناکتره. سمیه خانم عزیز، حسینا از حرف بقیه ناراحت نمیشه. از بچگی یاد گرفتم قصه بخت رو عوض نمیکنه. برای عوض کردن بخت باید فکرتو عوض کنی سمیه خانم. آها، ولی فکر تو فقط به خودت خوشی میده. تو با کارات همه رو ناراحت میکنی. خب کسی دیگه به حسینا اهمیت نده، خودش باید به خودش اهمیت بده دیگه. تو هم باید یاد بگیری از خودت مراقبت کنی. حسینا، برش گردونونو بده به من. بهت میگم حسینا. دارم میگم کار بدی نمیکنم. پسش بده. نه سمیه خانم، این فقط 2 تا لباسه، بذار بمونه. عجب دختری، حرف گوش نمیده حسینا. نمیدم. خانوم بزرگ، هوای بیرون خیلی قشنگه، آسمونم پر ابر شده. بیا با هم بریم توی باغ چرخی بزنیم، بذارید کمکتون کنم. حسینا، من دوست دارم تو اتاقم بمونم. ولی پرده ها رو که باز کردم هوا می اومد. باشه، ولی به حرف من گوش بدین. برید توی حیاطو یکم جلوی چشم بقیه باشین. وقتی جلوی چشم باشین همیشه به یادتونن. یکم برید ببینید خدمتکارا چی کار میکنن. بالاخره باید بدونین توی عمارتی به این بزرگی چی میگذره. اگه شما ندونین توی این عمارت بزرگ چی میگذره، پس کی باید بدونه؟ راجع به این موضوع باید بهت بگم. تمام کارای خونه رو معصومه انجام میده. خیلی هم خوب انجام میده. درسته، ولی شما خانوم بزرگین و تجربتون بیشتره. عصرها بیایید بریم کمکشون کنیم.
تازه آقازاده هم خیلی دوستتون دارن. اگه ببینن شما توی باغی خیلی خوشحال میشن خانم بزرگ. خیلی خوب. ما هممون خیلی زیاد همدیگر رو دوست داریم. ولی باشه. حالا که گفتی میام بیرون. تو هم بیا دنبالم. باشه؟ خوبه بیگم صاحبه. هر وقت خواستین بریم بیرون صدام کنید، من خودم میبرمتون. باشه. این چیه بلال؟ داری کیو دنبال میکنی؟ معصومه لطفاً آروم باش. این به خاطر سنشه. آروم بگیر. یه لحظه فکر کن اگه احمد آقا بفهمه اون وقت چی؟ خیلی میترسونتم. من اصلا تحمل عصبانیتشو ندارم. آروم باش، نترس. من همه چیزو تو مدرسه ردیف کردم. خب وقتی همه چیزو ردیف کردی پس چرا منو ترسوندی؟ تو برو. باید با هم صحبت کنیم. نمیخواستم بترسونمت معصومه. فقط میخواستم حواست جمع باشه، بفهمی چقدر موقعیت حساسه. خودت فکر کن. اگه تا حالا همچین کاری نکرده بود چرا داره الان میکنه؟ اگه این رفتار جدیدیه پس بدون که یه چیزایی توی این خونه داره تغییر میکنه. چی کار کنم؟ به مامان گفتم بفرستش روستا ولی برعکس ازش دفاع کرد. احمدم که بدون اجازه مامان آب نمیخوره. پس یه کاری کن. بلالو تا میتونی پیش خودت نگه دار. بچه است، ساده است، خیلی زود گول میخوره. مراقبش باش. خیلی خوب، من باید برم. ولی تو حواست باشه. چشاتم کاملا باز باشن. مراقبش باش. خداحافظ. خداحافظ. چی شده اینقدر گرفته ای رفیق؟ امروز خیلی اتفاق بدی افتاد. چی شده؟ تو مگه خودت نگفتی اگه قهرمان چیزی رو دوست داشته باشه باید برش داره؟ آره خب حالا که چی؟ خب منم از جعبه هندسه دوستم خوشم اومد، واسه همینم برش داشتم. خب اونم راحت بهت دادش؟ نه دیگه نداد، واسه همین دعوامون شد. بعد چی شد؟ آره کلی دعوا کردیم تا اینکه آقا معلم اومد. آقا معلم یعنی همین فراز که میاد به درس میده؟ آره تو این 2 ماهی که اومده مدرسه همه بچه ها عاشقش شدن. خب حالا بگو از دزدی کردن خوشت اومد یا نه؟ یکم ترسیده بودم ولی یه هیجان خاصی داشت. هیجان؟ چجور هیجانی ها؟ خب همون هیجانی که از شیطونی کردن میاد دیگه. فهمیدم. مثل وقتی که من بچه بودم و توی روستا یه درخت بزرگ پرتقال دیدم، ازش میرفتم بالا و میوه هاشو میچیدم. دقیقاً همون حس، درست فهمیدی. بلال ببینم تو اینجا چی کار میکنی؟ اومدم پیش خاله حسینا. حالا دیگه فقط معتاد و قمارباز نیست، قاتلم شده. امروز جعبه هندسه رو دزدیده. وایسا ببینیم فردا چی برمیداره. واقعا قدیمی ها راست میگفتن. آدم میتونه لقمه بزرگ بخوره ولی نباید حرف بزرگ بزنه، چون اون حرف
میمونه تو گلوتو گیر میکنه. چرا درست ماساژ نمیدی؟ حسینا خیلی بهتر پامو ماساژ میده. به دل نگیر. از دست اون حس خاصی میاد. یه آرامش عجیبی میگیرم. اگه بخواین حسینا رو صدا میزنم بیاد. خوبه بهت گفتم به دل نگیر. چشم بیگم صاحبه. اتفاقا حسینا داشتیم ازت حرف میزدیم. بیا تو پامو ماساژ بده. میدونستم خانوم بزرگ دل به دل راه داره. راستی من اینا برای شما آوردم. نه سمیه خانومم خیلی سعی کرد، ولی با خوردن این یکی یه حس عجیبی بهم دست میده. خانوم بزرگ خیلی ببخشین، باید یه چیزی بهتون بگم. لطفاً به معصومه خانوم بگین بیشتر حواسش به بلال باشه. اون هنوز بچه است و مدرسه میره و هر جور بچه‌ای توی اون مدرسه هست و ممکنه خیلی چیزای بدی از اون بچه ها یاد بگیره. این چه حرفیه میزنی؟ بلال ما خیلی هم معصومه. دقیقاً به خاطر همین دارم میگم خانوم، بچه‌های معصوم زود تحت تاثیر قرار میگیرن. منظورت از این حرف چیه؟ قصدم بد نیست، فقط میخواستم بدونید. آخه امروز آقا بلال توی مدرسه جعبه هندسه یکی از بچه ها رو برداشته، همونی که توش خطکش و پرگار و اینجور چیزا. محاله. مطمئنی درست شنیدی؟ بلال یه همچین کاری نمیکنه. زود باش، برو صداش کن، بگو بیاد پیش خودم باید ازش بپرسم. خانم بزرگ فقط من یه خواهشی دارم، اسم منو نیارید باشه. معصومه خانم همینجوریشم از من ناراحته. 2 دقیقه دیگه من میفرستمش. بلال چرا این کارو کردی؟ آقا معلم که گفت بین خودمون میمونه، اون بهت گفت. مامان خودت همیشه میگی پنهون کاری بده، دروغ گفتن زشته. بعضی وقتا برای درست کردن اشتباه باید یه کار خاص کرد. ولی تو هیچ وقت اینجوری نبودی. چرا امروز این کارو کردی؟ بلال راستشو بگو که این چیزا رو بهت یاد میده ها؟ هیچ کس مامان، خودم دلم خواست. باورم نمیشه. بلال خوب گوش کن. از امروز به بعد نمیخوام دیگه با حسینا ببینمت. بفرمایید. آقا بلال بیاید، خانم بزرگ کارتون دارن. چطور؟ نمیدونم ولی فکر کنم از مدرسه زنگ زدن. برو بیرون. از مدرسه زنگ زدن؟ بلال چرا اینقدر ناراحتی؟ چی شده؟
یکی رفته به مادر بزرگم گفته که من دزدی کردم. وای، خیلی بد شد. یعنی کی اینو گفته؟ نکنه معلمت یواشکی به اون زنگ زده ها؟ منم همین فکر رو میکنم. حالا اگه مامان بزرگت به بابات بگه چی؟ خاله لطفاً منو نترسون دیگه. ملال، همین الان چی گفتم؟ باید از خدمتکارا فاصله بگیری. اونا فقط کارمندای ما هستن. نباید باهاشون درد و دل کنی. مامان درسته که اون خدمتکاره ولی خیلی خوبه. کلی هم داستان بلده. همون داستانا مغزتو خراب کرده پسرم. با من بیا. از این به بعد نمیخوام دور و برش ببینمت. اون قراره برام قصه جنا و شاهزاده ها رو تعریف کنه مامان. بریم. از این به بعد نمیخوام دور و برش ببینمت عجوزه. در روی پاشنه نمیچرخه. امروز میخوام در مورد سلطان تیپو برات بگم. اون خیلی شجاع بود. یک جنگجوی واقعی بود. منم میخوام تو مثل اون بشی پسر قشنگم. مامان بس دیگه. این قصت مثل درس کتاب مدرسه است. بله. پس چی دوست داری بشنوی؟ مامان میخوام با گوشی بازی کنم. میشه لطفاً اونو برام روشن کنی؟ این حسینا یاد داده اینو بگی؟ نه مامان، خدمتکار که از گوشی سر در نمیاره. همه دوستام گوشی دارن. اونا یادم دادن. بله اگه فقط بازی کنی دیگه درس نمیخونی که. مامان تو رو خدا. باشه برات دانلودش میکنم. ولی حواست باشه. بابات زنگ زده بود، منم بهش زنگ زدم ولی جواب نداد. باشه؟ آفرین. اگه زنگ زد سریع جواب بده. فقط نیم ساعت وقت داری. باشه؟ بیا. مامان باشه. کجا میری؟ میرم برای تو و بابات یه شیر برنج خوشمزه درست کنم. زنگ بابا رو قطع میکنم. بابا الان نه دیگه، بعداً. این تغییر رفتارا چه معنی میده معصومه؟ قبلا با یه کوچولو ناراحتی سری زنگ میزدی، ولی این همه از روز گذشته و یه بارم زنگ نزدی. حتی یه بارم سعی نکردی منو آروم کنی. بله بابا زنگ نزد. بده گوشی رو. بهت گفته بودم پسرم که بابا زنگ زد به من بگو. برای چی تلفن قطع کردی؟ معلوم است چه شده؟ یعنی زنگ خورده؟ ولی تو واقعا نفهمیدی آره؟ مامان واقعا نفهمیدم. اگه میدیدم حتما میگفتم. آخه به تو چی بگم؟ بردار جواب بده. مامان که هر روز دعوا میکنه.
ولی خدمتکار خیلی خوبه، برام قصه هم میگه. وای خدا. اوه ببین، خانوم حسابی داره خودشو واسه شوهرش آماده میکنه. معصومه قبول نمیکنه که تو تربیت بلال یکم مشکل داره. همش میخواد به اندازه گردن حسینا. چجوری بهش بفهمونیم که یه ذره باید رفتارشو عوض کنه؟ اگه احمد اینو بفهمه خیلی بد میشه. عصبانیت احمد خیلی ترسناکه. معصومه، این صدای خانم بزرگه؟ بله. بیگم صاحبه، بیگم صاحبه، حسینا، حسینا، بیگم صاحبه، بیگم صاحبه. وای وای وای. زود برو خانومو صدا کن، زود باش. ولی چی شده؟ زود برو خانومو صدا کن بهت میگم. سریع. باشه. بیگم صاحبه، بیگم صاحبه، چی شده؟ چی کار کنم حالا؟ بردار دیگه احمد. چرا قطع میکنی؟ چرا گوشی رو جواب نمیدی؟ حتما عصبانیه. ببخش احمد، گوشی دست بلال بود. ببخش احمد، گوشی دست بلال بود. یعنی کل روز گوشی دست بلال بوده؟ یعنی کل روز گوشی دست بلال بوده؟ نه ولی خواهش میکنم عصبانی نباش عزیزم. نه ولی خواهش میکنم عصبانی نباش عزیزم. عصبانیت من یادت موند، ولی عشقمو نه؟ عصبانیت من یادت موند، ولی عشقمو نه؟ این چه حرفیه؟ احمد خواهش میکنم منو ببخش. معصومه خانوم، بیگم حسین از اینجا برو، مزاحم من نشو. اما بیگم صاحب، حسینا، بیگم صاحب بیرون. برای شیر برنج درست کردم که دوست داری. این چه حرفیه؟ احمد خواهش میکنم منو ببخش. برای شیر برنج درست کردم که دوست داری. من هنوزم عاشقتم. زودی میام خونه. من هنوزم عاشقتم. زودی میام خونه.
بیگم صاحبه بلند شید. بیگم صاحبه چی شد آخه یهو؟ بلند شید. بلند شید. وای خدا رو شکر به هوش اومدین. من خیلی نگرانتون شدم. معصومه خانم کجاست؟ میگه نمیام. میگه ولم کنین من کار دارم. مامان چه اتفاقی برات افتاده؟ چی به سر مامان اومده؟ از حال رفتن. به خانومم خبر دادم ولی ایشون نیومدن. احمد یهو چه بلایی سر مامان اومد؟ حالش که خوب بود. هیچ اتفاقی یهویی نمیفته معصومه. این چه حرفیه جلوی اون میزنی؟ اگه واقعا انقدر نگران بودی از مامانم مراقبت میکردی. خودت یه نگاه بهش بنداز. مامان چه اتفاقی افتاد؟ مامان چشاتو باز کن. مامان چی شد؟ چشماتو باز کن. چه بلایی سر مامان اومده ها؟ چرا به من خبر ندادی؟ آخه خانوم من که اومدم صداتون کنم با هم دعوا کردیم. مزخرف نگو. کی اومدی خبرم کنی؟ نه من الان آمبولانس میرسه. وای بلال جانم، اگه بخوای اینقدر از همه چی بترسی که قهرمان نمیشی. چه اتفاقی برای مادر بزرگم افتاده؟ مامان بابا هم مثل من نگرانن. الان نگرانی چه فایده ای داره؟ اگه اینقدر مامانت نگران بود که از مامان بزرگت مراقبت میکرد. مامان خیلی هم خوب از اونا مراقبت میکنه. اگه این کارو کرده بود که الان وضعیت این بنده خدایی نبود. مامان بزرگت خیلی پیر شده، مثل یه بچه باید ازش مراقبت کنن. خودم به مامانم میگم که باید همونطور که مراقب منن مراقب پدر مادرشم باشن. الان مثلا مادرت مراقب توئه؟ مدرسه‌ت، معلمات، انجام دادن تکالیفت همش با منه. همه ما حواسمون به تو هست، اما میبینی که مامانت حواسش به تو نیست. احمد دکتر چی گفت؟ خواهش میکنم بهم بگو. دلم اصلا آروم نمیگیره. خدا رو شکر با وجود تمام بی‌توجهی‌های تو مامان جون سالمه در برد. تو فکر میکنی من به مامان بی‌توجهی کردم؟ منظورت از فکر میکنی چیه معصومه؟ تازگی بلا از سرمون گذشته. اگه یکم حواستو جمع میکردی بلای دوم انقدر زود سرمون نمیومد. مامان جان خودت میدونی که من هیچ کار اشتباهی نکردم. فکر کردیم از دست دادیمت مامان. منم همینطور. میترسیدم که دیگه هیچ وقت نتونم صورت تو ببینم پسر عزیزم. مامان به درگاه خدا دعا میکنم که همیشه سایتون رو سرمون حفظ کنه. سعی کردم به خانوم بگم ولی با عصبانیت سرم داد زد و گفت برم بیرون. اصلاً هم به حرفام گوش نداد. مامان از من ناراحتی؟ خواهش میکنم که منو ببخش. چند بار دیگه میخوای
از من معذرت خواهی کنی معصومه. اگه اونا به موقع نرسیده بودن، من تا الان تو چنگال مرگ بودم دخترم. مامان، من حتی نمیدونستم حالت بد شده. من داشتم اونو آروم میکردم، داشتم باش حرف میزدم. خواهش میکنم به مامان بگو. چیو بهش بگم؟ چیو باید بهش بگم؟ بهت گفته بودم این بار باید خیلی حواستو جمع کنی. چرا تو انقدر حواس پرتی؟ بهت گفته بودم دیگه. این اهمال کاریاتون نمیبخشم. هیچ اهمیتی به حرفام ندادی. بازم دوباره همون اتفاق تکرار شد. اینجوری نمیشه معصومه. نمیتونم این رفتار رو تحمل کنم. مامان، میدونم که اشتباه کردم، ولی من از هیچی خبر نداشتم. حسینا به من هیچی نگفته بود، وگرنه چشم از شما بر نمی داشتم. باور کنین که خیلی ناراحتم. وقتی تقصیراتمونو گردن دیگران میندازیم، هیچی تغییر نمیکنه. میخوام یکم بخوابم. دیگه نمیخوام بهونه بشنوم. من کنارتم مامان. حسینا، چرا جلوی همه اونجوری دروغ گفتی؟ آخه خانم جان، ایشون خیلی حالشون بد شده بود. منم تو اون شرایط نمیدونستم چی باید بگم. چرا مستقیم به خودم نگفتی که حال مامان بد شده ها؟ من اشتباه کردم، معذرت میخوام. همه اینا تقصیر توه. اگه بهم میگفتی که مگه دیوونه بودم نرم پیش مامان ها؟ چرا حرف نمیزنی؟ احمد، به خدا قسم حسینا به من چیزی نگفت. بس دیگه. خسته نشدی انقدر اینو تکرار کردی؟ اگه قرار باشه مراقبه مامان و من و این خونه نباشی، پس برای چی باهات ازدواج کردم؟ و اگه با وجود این تجمل رفاهی که واسط فراهم کردم مراقبه من و مادرم نباشی، پس حق زندگی توی این خونه رو از دست میدی معصوم. مامان بزرگ، حتما به خاطر مریضیتون خیلی دارین درد میکشین. آره، یکم درد دارم، اما با دیدن تو دردم آروم میگیره. تو خیلی خوب مراقب منی. عشق تویی که به من انرژی میده پسرم. مامان بزرگ، من خیلی دوستتون دارم، پس لطفاً زودتر خوب شین. خواهش میکنم. پس تو هم قول بده که برای خوب شدن من دعا کنی، اینطوری زود خوب میشم. چطور باید دعا کنم؟ من که بلد نیستم. برو از مامان معصومت بپرس، اون بهت میگه عزیزم.
از مامانم یاد میگیرم و اون وقت خودم هم دعاتون میکنم. اینطوری زود حالتون خوب میشه. پرستارم هم همینو میگه هرچی از خدا بخوام بهم میده. بله معلومه که میده. اگه قرار باشه مراقب مامان و من و این خونه نباشی، پس برای چی باهات ازدواج کردم؟ و اگه با وجود این تجمل رفاهی که واسط فراهم کردم مراقب من و مادرم نباشی، پس حق زندگی توی این خونه رو از دست میدی معصومه. معصومه خانوم، اگه بخوای اینطوری بشینی و عزا بگیری، اون فتنه بیشتری تو زندگیت میندازه. ما بهش سرپناه دادیم. من خیلی مراقبش بودم. چرا این کارو کرد؟ خاله جان چرا داره این کارا رو میکنه؟ آخه چرا دروغ گفت؟ عادتش همینه. دوست داره تو زندگی ها فتنه بندازه. باید هرچه سریعتر این سوء تفاهمی که پیش اومده رو حل کنی، وگرنه فاصله ها بیشتر میشه. اینطوری تنها میمونی. خاله جان من خیلی سعی کردم، اما مامان هنوزم از دستم عصبانیه. داره لجبازی میکنه. تو تمام تلاشتو بکن که این فتنه رو هرچه سریعتر بخوابونی. مامان، من میخوام واسه مامان بزرگ دعا کنم. بلال حوصله ندارم. برو تو اتاق درستو بخون، زود باش. من یکم تا آشپزخونه کار دارم، برمیگردم. مامان بزرگ بهم گفتش که باید بیام ازت یاد بگیرم چطوری دعا کنم. مگه بهت نگفتم بری تو اتاق درستو بخونی؟ خواهش میکنم مامان. نشنیدی چی گفتم؟ میگم برو تو اتاق درستو بخون، زود باش. بلال این چه طرز حرف زدن با یه بچه است معصومه؟ باورم نمیشه. این چه طرز دعوا کردن با بچه است؟ همه نگران وضع سلامتی خانومن. خدا از سر تقصیراتش بگذره. رفیق تو که بری من باید درس بخونم. داشتی میگفتی که دوست داری دعا بخونی. میخوام ولی مامان دعا کردن و یادم نداد. مجبورم اینجوری دعا کنم. نباید اینطوری دعا بخونی. دعا باید از صمیم قلب باشه. اول باید وضو بگیری، بعد بری روی سجاده بشینی و دعا بخونی. به نظرم همه اینا به عهده توه و یکی دیگه داره وظایف تو رو انجام میده. فکر میکنم این روزا حتی حواست به پسر خودت هم نیست. داری چی کار میکنی معصومه؟ من بلد نیستم وضو بگیرم. وای، ایرادی نداره که. امروز یادت میدم چجوری وضو بگیری. بیا، خودم یادت میدم. بیا بریم خودم مامان، ما داشتیم میرفتیم وضو بگیریم که برای مامان بزرگ دعا کنیم. تو هم با آمون بیا. میخوای یادت بدم چطوری دعا کنی؟ آره. خب اول از همه باید روی سجاده بشینی. بعدش مامان سوپ میخوری؟ خاله جان کجاست؟ من که اینجا. با خاله جان چی کار داری؟ هیچی. نمیخوام بی دلیل مزاحم تو و کارات بشم.
این حرفو نزنین. همین حالا هم شرمندم. شرمنده برای چی؟ تو عروس این خونه ای. خدمتکارش که نیستی. تموم مسئولیت این خونه روی دوش توه. در حقیقت ما بی‌انصافی کردیم. ما برای هر چیز و هر کار و هر موضوعی از تو کمک خواستیم. نباید این کارو میکردیم. مامان جان، زندگی من از زندگی شما سوا نیست. شما هستین، احمد و بلال هستن. شما تمام زندگی منی. من دختر شما و اگه جای شما بودم اشتباهات دخترم رو میبخشیدم، ولی شما نمیتونین از این خطای دخترتون بگذرین. مامان خواهش میکنم منو ببخش. تو خیلی بخشنده‌ای. سوپ بخوریم. بخورین مامان. برو ببین کیه زنگ میزنه. شاید تماس مهمی باشه. چشم، بعدا نگاه میکنم. برو ببین کیه یه سره داره زنگ میزنه. بذار خودم میخورم. بله. صداتون رو نمیشنوم. الو. الو. بیا داخل. سلام خانم جان، حالتون چطوره؟ خوبم، حالم بهتره. میخواین کمکتون کنم سوپ بخوری؟ انگار خانم عجله داشتن. با خودم گفتم که شاید بهم احتیاج داشته باشین، واسه همین اومدم پیشتون. نه اومده بود پیشم و مراقبم بود. برام سوپ آورده بود، ولی فکر کنم از مدرسه بچه به هی زنگ زدم. حتما آقا فراز بود که زنگ زدن. مامان امروز حالتون چطوره؟ حالم بهتره. خدا رو شکر. باید بیشتر مراقب خودتون باشین، مخصوصا رژیم غذاییتون. خیلی ضعیف شدین. خب من برم یه سری به معصومه بزنم. معصومه خانم خیلی گناه داره. آقا فراز انقدر کار بلده که میدونه چجوری مردم رو تو دام خودش بندازه. دختر جون، نمیشه به این راحتی به کسی تهمت زد. خانم شما فرازو نمیشناسین. من فرازو خیلی خوب میشناسم. مال روستای خودمونه، ولی شما چون خودتون خوبین همه رو خوب میبینین. ولی ما روستایی فرق داریم. آدم شناستریم. به این راحتی به کسی اعتماد نمی کنیم. خانم این سوپ از دهن افتاد، نمیخورینش؟ آره، مامان یهویی حالش بد شد. انقدر که نگران همه بود. چی؟ مدارک بلال اینجاست؟ پس سریع باید دست به جنبونیم. اصلا یه کاری کن، تو بیا اینجا. دوست ندارم همه از مسائل شخصیم سر در بیارن. احمد فراز زنگ زده بود.
فراز کیه؟ اون فقط معلم پسرم نیست، هم دانشگاهی تو هم بوده. اینو میپذیرم که شما دوتا از قبل همو میشناختین، ولی مسائل خصوصی خونه زندگیم و مخصوصا سلامتی مادرم و همچنین خبرهایی که از این خونه درز میکنه رو اصلا نمیپذیرم. هر رابطه یه چارچوبی داره. فکر میکنم اون چارچوب نباید زیر پا گذاشته بشه. قبل اینکه تلفنت زنگ بخوره داشتی به مامان سوق میدادی. بابا، میدونستی که آقا معلم داشت میگفت اونم بابای منه؟ معصومه، این چه حرفیه داره به پسرمون میگه؟ حرف عجیبی نیست که. همون حرف همیشگیه که معلم پدر معنوی آدم است. آره این حرف همیشه بوده، ولی من از قدیمم به این حرف باور نداشتم، هنوزم ندارم. لطفاً به اون معلم بفهمون دیگه این حرفا رو به خورد پسرم نده. بچه من فقط یه پدر داره و اونم منم. آخه لازم نیست انقدر عصبانی بشی. خودت خوب میدونی من سر بعضی چیزا اصلاً کوتاه نمیام. تو، بلال و خودم. حاضر نیستم اینو با کس دیگه ای شریک بشم. احمد، بلال داره حرفاتو میشنوه. برام مهم نیست. میدونی حرفا چه تأثیری روش داره؟ بچه من هویت منه. نمیتونم جایگاه خودمو تو قلب پسرم با کس دیگه ای شریک بشم. امیدوارم اینو به اون فراز بفهمونی. باید حد خودشو بدونه. باید بره دنبال یه کار خوب. من نمیخوام اخراجش کنم. باشه، بهش میگم. خیلی خوب دیگه. با هم ادامه فیلمتون رو ببینیم. خیلی خوب باشه. باشه. چای میخوری؟ آره بیار. باشه. خانم، من روستا که بودم عادت داشتم پای مامانم رو ماساژ بدم. خیلی خوشش میومد. تو دختر خیلی خوبی هستی. هر کاری که میکنی با کلی عشق و محبت انجامش میدی. من مثل مادر خودم ازتون مراقبت میکنم. کاراتون رو با عشق انجام میدم. میدونم. آره. میخواین براتون شیر گرم بیارم؟ باشه پس من برم. موقعی را رفتن چشاتو وا کن، مگه کوری؟ خاله سمیه جان، اصلا حواسم نبود. سمیه، چرا اینقدر عصبانی شدی؟ اون بچه هست، یه وقتایی از دستش در میره دیگه. خانومین اشتباهی که پشت هم اشتباهی دیگرانو ببخشین. اون دختر تو هم هست. به خدا قسم خاله سمیه اشتباه شد. من ازتون معذرت میخوام. شما جای مادر من هستین. اگه منو بزنینم من هیچی بهتون نمیگم. بهت که گفتم سمیه، اون دختر خوبیه. این همه داره بهت احترام میذاره. وای عزیزم، گرفتمت. چی شد؟ بلال خوبی؟ فکر کنم. این کار کی بوده؟ خاله جان بهم بگو کار کی بود؟ اگه بلایی سر پسرم میومد از عمارت پرتش میکردم بیرون. آقا ببخشید، معذرت میخوام، تقصیر من بود.
کار تو بود؟ بابا تو رو خدا دعواش نکن، از قصد این کارو نکرده. به خاطر بلال ازت میگذرم، وگرنه به خاطر این اشتباه از خونه پرتت میکردم بیرون. من خدمتکار شما، هرچی شما بگین من میگم چشم. بریم. میتونی راه بری؟ بذار بغلت کنم. بذار بیا. درو باز کن. دیدی خاله سمیه؟ دیدی چه دختر خوبیه؟ به خاطر حفظ احترام تو به احمد دروغ گفت. من احمد به جای تو با اون دعوا کرد. این همه برات ارزش قائله. ولی خانم من همش به خاطر خاله است. مامان جان، خاله جان خیلی پیر شده. لطفاً مسئولیت این خونه رو از اون بگیرین و بدینش به حسینا. وگرنه هر روز 1000 مدل از این اتفاقا میفته. خودم هم داشتم به همین فکر میکردم. ولی اون خدمتکار قدیمی ماست. دلش میشکنه. به خاطر همینه که هی این تصمیم رو عقب میندازم. ولی باید قبل از این که تصمیم بگیرم خوب فکر کنم. بگو ببینم بلال خیلی آسیب دیده؟ نه، فقط یه خراش کوچیک برداشته، چیزیش نیست. مامان، بیشتر از این صلاح نیست خاله سمیه. اینجا بمونه. لطفاً هر تصمیمی که هست زودتر بگیرید. یعنی الان داری تهدیدم میکنی؟ نه، تهدیدت که نمی کنم. ولی اگه بخوای از اینجا بری، منم میرم به خانوم میگم و اون وقت آبروت میره. اونم فقط کمتر از 2 دقیقه. با خودت چی فکر کردی؟ فکر کردی از تهدیدت میترسم؟ آره، اگه جایگاهت برات مهم باشه 1-2 روزی بهش فکر کن. بعد میتونی بهترین تصمیمو برای خودت بگیری. حسینا، به جای اینکه از تهدید بترسم بی خیال حقوقم میشم. اینجا شهر خیلی بزرگیه. هر جا برم واسه تدریس کار هست. تو خیالت راحت، نگران منم نباش. بهش فکر کن. جواب خانومو چی میخوای بدی ها؟ ما مال روستاییم. هر کی هرچی ازم بپرسه دلیل واقعیشو میگم. اون وقت چی به سر خانوم میاد؟ میذاره انقدر راحت از دستش بری ها؟ هیچ کس دیگه توی خونش رات نمیده. بیارزش میشی و بعدش میافتی میمیری. حسینا، چرا داری این کارو میکنی؟ مگه تو قلب نداری؟ تو از من چی میخوای؟ چیز زیادی نمیخوام. فقط منو ببین. به هم توجه کن. یه وقتایی هم گل بگیر و یه وقتایی هم واسم کادوهای کوچیک بگیر. ببینم تو عقلتو از دست دادی. آخه این حرفا چیه؟ چرا انقدر عصبانی شدی؟ بابا چیزی نیست خانوم. داشتم بهش میگفتم که شبیه قهرمانا شده. به نظر من که تو دیوونه شدی حسینا. امروز خیلی حرفای مسخره‌ای میزنی. اینجا شهر نه روستا.
حواست به رفتارات باشه. اشتباه کردم خانم. دیگه حواسمو جمع میکنم. وایس رو دورم برات. داشتم خوب پیش میرفتم که اون اومد و کارم رو خراب کرد. از اینکه بقیه منو دوست دارن خوشش نمیاد. این دختر دیوونه است. ایرادی نداره. من خودمون رو خوب میشناسمش. باید یکم کتک بخوره تا حساب کار دستش بیاد. بگو ببینم تو چی کار کردی که عصبانیش کردی؟ وای چه خاله باهوشی. به نظرم پیر شدی اما گوشات از گوشای یه روبا هم تیزتره. تو خجالت نمیکشی نه؟ اتفاقا چرا؟ خانمم همین حرفو میزد. مگه خانم چیزی از تو خواست که انجامش ندادی؟ نه چیزی نخواست. هرچی بخواد خودش برمیداره. یکم بیشتر بریز. خسیس نباش دیگه. حسینا توی شهر اینطوری رفتار نمیکنن. بهتره یکم از خاله آداب یاد بگیری. دیگه نبینم همچین اشتباهی تکرار بکنی.